السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت صلی الله علیه وسلم بحث توحید با توجه به سیره حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم جاری بود. در خطبه‌های گذشته جزئیات شکستن بت‌ها در زمان فتح مکه بیان شده است. حضرت پیامبر اکرم این اقدامات را برای اعلام توحید خداوند متعال انجام دادند تا نشان دهند عاقبت بت‌هایی که می‌پرستید چنین تباه است. چنان که دیدیم بت‌های بزرگ مشرکان در اطراف مکه مانند منات، عزا، سوا و غیره همه ویران شدند. در همین راستا درباره بت اهل طائف به نام لات روایتی چنین آمده است. اهل طائف درباره بت خود لات کان را ربه یعنی الهه می نامیدند به پیشگاه حضرت پیامبر اکرم عرض کردند که تا 3 سال آن را نشکنند. غیرت توحیدی رسول الله این نرمش را نپذیرفت. اهل طائف دوباره درخواست کردند که دست کم تا 1 سال ویرانش نکنند. رسول الله باز هم مخالفت کردند. آنان گفتند پس اجازه دهید تا 1 ماه ویران نشود تا مردم به اسلام بگروند و افراد نادان و زنان به دلیل ویران شدن آن از اسلام رویگردان نشوند. اما رسول الله این رخصت را نیز ندادند و با اعزام حضرت ابو سفیان و حضرت مغیرة ابن شعبه آن بت را ویران ساختند. غیرت توحیدی ایشان بر نتافت که این بت‌ها به هیچ وجه باقی بمانند، به ویژه اکنون که حکومت اسلامی برپا شده بود. از ابوالحیاج اسدی روایت است که میگوید حضرت علی ابن ابی طالب به من فرمودند آیا تو را به مأموریتی نفرستم که رسول الله مرا برای آن فرستاده بودند؟ اینکه هیچ مجسمه ای را رها نکنی مگر آنکه محوش سازی و هیچ قبر برجسته را وا نگذاری مگر آنکه با زمین هم سطحش کنی. چرا؟ زیرا اینها اموری اند که توحید را نفی می کنند و در حکومت اسلامی به هیچ وجه پذیرفتنی نیستند. اما افسوس که امروزه شمار زیادی از مسلمانان قبرها را می پرستند و آنها سجده می کنند و به جای اینکه نیاز خود را از خداوند متعال بخواهند از بزرگان مدفون در این قبرها حاجت می کنند و در این زمینه با شدت غلو می کنند. بیشک پیامبر پاک برای اقامه توحید با قوم قدرتمندی چون مشرکان مکه مقابله کردند و سرانجام خانه کعبه را از 360 بت پاک ساختند. اما در کنار آن ایشان برای اقامه توحید در دلهای نوکیشان مسلمان نیز جهاد عظیم و با برکتی انجام دادند
و به یمن قوه قدسیه خیش جماعتی شیفته توحید بنیان نهادند. ایشان صحابه خود را چنان لطیف و عالی تربیت فرمودند که حتی شائبه از شرک در اندیشه هیچ کس راه نیافت. به همین منظور صحابه را از مبالغه در مدح پیامبر نیز برحذر داشتند. از حضرت ابن عباس روایت است که شنیدند حضرت عمر بر روی منبر می‌فرمودند از پیامبر شنیدم که فرمودند در مدح من غلو نکنید، همان گونه که نصارا در مدح عیسی ابن مریم غلو کردند. من تنها بنده خداوند هستم، پس بگویید بنده خدا و پیامبر او. از حضرت عبدالله ابن عمر روایت است که رسول الله و حضرت عمر ابن خطاب برخوردند. ایشان همراه با کاروانی می رفتند و به پدرشان سوگند یاد می کردند. پیامبر فرمودند بشنوید، خدا شما را از سوگند خوردن به پدران و نیاکانتان باز می دارد. هر کس می خواهد سوگند یاد کند به یاد خدا قسم بخورد یا خاموش بماند. برای ایشان تحمل پذیر نبود که در برابر توحید خدا حتی کوچکترین چیزی قرار داده شود. درباره مقام کسی که توحید بر زبان میراند روایتی چنین آمده است. عبیدالله ابن عدی ابن خیار بیان کرد که حضرت مقداد ابن عمر ابن کندی کمپیمان بنی زهره و شرکت کنندگان جنگ بدر در رکاب رسول الله نقل کرده که به پیشگاه رسول الله عرض کردم بفرمایید اگر با یکی از کفار روبرو شوم و با هم بجنگیم و او با شمشیر یکی از دستانم را قطع کند، سپس از دستم به پشت درختی پناه ببرد و بگوید به خاطر خدا مسلمان شدم، ای رسول خدا، آیا پس از اینکه این سخن را گفت و شهادتین را خواند او را بکشم؟ رسول الله فرمودند او را نکش. حضرت مقداد عرض کرد یا رسول الله، او دست مرا قطع کرده و پس از آن گفته است لا اله الا الله. رسول الله فرمودند او را نکش، زیرا اگر او را بکشی وی در همان مقامی قرار میگیرد که تو پیش از کشتنش داشتی و تو در مقامی قرار میگیری که او پیش از گفتن این شهادتین داشت. پس حتی از صحابه قدیمی نیز اگر چنین رفتاری سر میزد حضرت پیامبر به شدت از آن میرنجیدند. اما حال روز علمای امروز ما را ببینید. در پاکستان با وجودی که احمدی ها شهادتین میخوانند آماج چنان ظلم بی نهایتی قرار میگیرند. حضرت پیامبر در همین روایت تکلیف این ستمکاران را روشن فرمودند. به هر حال مردمی که امروز چشم بسته پیرو این مولوی های افراطی شدند باید کمی بیاندیشند. در روایت دیگر در همین باره از حضرت اسامه بن زید نقل شده است که گفت رسول الله ما را به مأموریتی فرستادند. بامدادان به حرقات جهینه رسیدیم. حرقات نام روستایی در منطقه قبیله جهینه بود. در آنجا به شخصی دست یافتم. او بدرنگ گفت لا اله الا الله، اما من با نیزه او را کشتم. پس از آن دلم اضطرابی افتاد، زیرا او لا اله الا الله گفته بود و من باز هم او را کشته بودم. این موضوع را با پیامبر در میان گذاشتم. رسول الله فرمودند آیا او لا اله الا الله گفت و تو او را کشتی؟ عرض کردم یا رسول الله او از ترس اسلحه چنین گفت. فرمودند
چرا قلبش را نشکافتی تا بدانی این را از ته دل گفته است یا خیر؟ ایشان پیوسته این سخن را نزدم تکرار می‌کردند تا جایی که آرزو کردم ای کاش همان روز اسلام آورده بودم. همچنین در روایتی از حضرت جابر آمده است که شخصی نزد پیامبر آمد و عرض کرد یا رسول الله، آن دو چیزی که بهشت و دوزخ را واجب می کنند کدامند؟ فرمودند کسی که در حالی بمیرد که چیزی را شریک خدا قرار نداده باشد به بهشت می رود و کسی که در حالی بمیرد که برای خدا شریک قائل می شده با آتش در می آید. حضرت محمود ابن لبید بیان می کند که رسول الله فرمودند بیش از هر چیز از شرک اصغر بر شما می ترسم. صحابه عرض کردند رسول خدا شرک اصغر چیست؟ ایشان فرمودند ریا و خودنمایی. روز قیامت هنگامی که به مردم پاداش اعمالشان را میدهند خداوند متعال با آنان خواهد فرمود نزد همان کسانی بروید که در دنیا برایشان ریاکاری میکردید و ببینید آیا نزد آنها پاداشی مییابید. اکنون اگر بخششی میخواهید از آنها بطلبید تا ببینید چه چیزی نصیبتان میشود. بنابراین چاپلوسی و خودنمایی برای کسب منفعت از مردم درست به منزله شریک قرار دادن برای خداست و این شرکی است که خدا به شدت از آن بیزار است. حضرت عبدالله بیان کرد هنگامی که آیه نازل شد الذين آمنوا ولم يلبثوا ایمانهم بظلم، کسانی که ایمان آوردند و ایمانشان را با ظلم نیامیختند. صحابه رسول الله گفتند چه کسی از ما ظلم نکرده است؟ شمار ما بسیار است و گاه بیان که خود بدانیم ظلم میکنیم. آنگاه خداوند عزوجل نازل فرمود ان الشرک ظلم عظیم. این پاسخ از جانب خداوند متعال آمد که شرک ظلمی بسیار بزرگ است. بنابراین تکیه بر هر چیزی جز خداوند شرک است. باید با دقت و ظرافت در خود بنگریم که مبادا جنبه‌ای از شرک در ما وجود داشته باشد، زیرا شرک ظلم عظیمی است. در صحیح بخاری چاپ جماعت حضرت ولی الله شاه در تفسیر خود نوشتند که ان الشرک لظلم عظیم. معنای ظلم وضع شیء فی غیر موضعه، یعنی قرار دادن چیزی در غیر جایگاه خود است. هر نوع بداخلاقی و کار ناروا در مفهوم ظلم می گنجد. زیر عنوان کفر دون کفر، شرک به عنوان بزرگترین کفر قلمداد شده و حتی بد اخلاقی های جزئی نیز کفر به شما رفتند. این از ظرایف مسئله است. سپس در ذیل عنوان ظلم دون ظلم، شرک بزرگترین ظلم دانسته شده و دلیل گناه عظیم بودنش چنین تبیین شده است، زیرا در شرک صفات ویژه الوهیت به دیگران نسبت داده می شود. در عبادت یعنی محبت و اطاعتی که حق مسلم خداست، دیگران را شریک می سازند. انسانی که بنده خدا بود و برای اجرای خواست او آفریده شده بود، با بندگی نفس خیش انسانی مانند خود یا موجوداتی پست‌تر خود را از مقامی که برای آن آفریده شده بود به شدت تنزل می‌دهد. تجاوز به حقوق العباد هر اندازه که باشد ظلم است. همچنین نادیده گرفتن حقوق الله
به مراتب ظلم بزرگتری است. ظلم بر حقوق العباد مسلم است، اما ادای نادرست حقوق خداوند نیز ظلم است. این همان مفهوم ظلم است که به طور کامل در شرک یافت می شود. در واقع شرک نابود کننده غایت کمال انسان است. امام بخاری با استدلال از آیات و احادیث بیان کردند که ایمان کامل آن است که از آلایش شرک پاک باشد. اولئک لهم الامن و هم مهتدون. ایمان کامل و هدایت تنها از آن کسانی است که ایمانشان به هیچ گونه شرک و ظلمی آلوده نباشد. ایمان تا زمانی که با اعمال صالح همراه نگردد و از هر گونه ظلمی پیراسته نشود کامل نیست، چرا که شرک، گناه و انواع کفر آن را ناقص می‌گردانند. پس این معیار استواری بر توحید و پاکی از شرک است که حضرت پیامبر اکرم به ما آموختند. حضرت ابو هریره بیان کرد که رسول الله فرمودند خدا می‌فرماید فرزند آدم مرا تکذیب کرد و این شایسته او نبود و من دشنام داد و این شایسته او نبود. تکذیبش این است که میگوید او هرگز مرا دوباره زنده نخواهد کرد، یعنی زندگی پس از مرگ را انکار می کند که این تکذیب خداست، در حالی که من او را در آغاز آفریده بودم. و دشنام دادنش به من این است که میگوید او فرزندی برگزیده است، در حالی که من بی‌نیازم، نزادم، نزاده شدم و نه هیچ کس همتای من است و در صفات من هیچ شریکی وجود ندارد. حضرت مسیح موعود علیه السلام با بیان تفسیر سوره اخلاص در جایی می‌فرمایند خدا می‌فرماید الله الصمد، الله وجودی است که همه به او نیازمندند و او به کسی نیازمند نیست. ایشان می‌فرمایند باید دید در این عبارت بسیار کوتاه که حتی به اندازه یک سطر هم نیست با چه لطافت و زیبایی تنزه ذات باری تعالی از هر گونه شراکت بیان شده است. این آیه خداوند را از هر گونه شرک پیراسته است. تفسیر آن این است که شراکت از منظر حس عقلی بر 4 قسم است. اگر از دیدگاه عقلی بنگریم در 4 زمینه امکان شراکت وجود دارد. گاهی شراکت در عدد است، تعداد 1 2 3 باشد. گاه در مرتبه است، مقام کسی بلند باشد. گاهی در نسب است، نسب خانوادگی. و گاهی در فعل و تأثیر است، لحاظ کار و نتایج آن. بنابراین پاک بودن خدا از این 4 قسم شرک بیان شده است و به روشنی توضیح داده شده است که او در عدد یگانه است، 2 یا 3 نیست. او صمد است، یعنی در مرتبه وجوب ذاتی و مرجع نیاز بودن بی همتاست. در مقامش و نیازمندی دیگران به او و بی نیازی او از دیگران کاملا پاک و یگانه است و جز او تمام موجودات ممکن الوجود و خالق الذات هستند، موجوداتی که در ذات خود فانی و نابود شوندگانند، اما اوست که همیشه باقی است، از ازل بوده و تا ابد خواهد بود. موجوداتی که هر دم به او نیازمندند، تمام اشیاء فانی دنیا محتاج اویند و او لم یلد است، یعنی فرزندی ندارد تا به خاطر فرزند بودن شریک او محسوب شود
و لم یولد است، یعنی پدری ندارد تا به دلیل پدر بودن شریک او گردد. و لم یکن له کفوا احد است، یعنی در کارهایش هیچ کس با او برابر نیست تا از نظر فعل شریکش قرار گیرد. بدین ترتیب فرمود که خدای تعالی از هر 4 قسم شراکت پاک منزه است و وحده لا شریک له می باشد. حضرت عایشه رضی الله عنها بیان فرمودند که پیامبر شخصی را به عنوان امیر یک سریه فرستادند. در نمازها برای یارانش قرائت میکرد و همیشه قرائت را با قل هو الله احد ختم مینمود، یعنی در آخر هر رکعت سوره اخلاص را میخواند. هنگامی که بازگشتند این موضوع را به پیامبر عرض کردند. فرمودند از او بپرسید به چه دلیل این کار را میکرده است. یاران از او پرسیدند و او پاسخ داد زیرا این سوره در بردارنده صفات خدای رحمان است و من دوست دارم آن را بخوانم. پیامبر فرمودند به او بگویید که خدا نیز او را دوست دارد. این اعلام توحید خداست. پس بشنوید که خدا نیز شما را دوست دارد. نمونه‌های فراوان و سرشار از معرفتی از محبت صحابه به خدا و عشق آنان به توحید وجود دارد. در روایتی از حضرت انس بن مالک آمده است مردی از انصار در مسجد قبا امامت میکرد. هرگاه در نماز سوره‌ای برای مأمومین میخواند ابتدا با قل هو الله احد آغاز میکرد تا اینکه از آن فارغ میشد. سپس سوره دیگری همراه با آن میخواند و این کار را در هر رکعت انجام میداد. داستان اول مربوط به فرمانده گروهی اعزامی بود، اما این ماجرا درباره امامی است که در یک منطقه به طور دائم این کار را میکرد. یارانش با او صحبت کردند و گفتند تو این سوره را میخوانی اما گویی گمان میکنی برایت کافی نیست که سوره دیگری هم به آن میافزایی. یا فقط سوره اخلاص را بخوان یا آن را رها کن و سوره دیگری بخوان. او پاسخ داد من آن را رها نخواهم کرد. اگر دوست دارید با این شیوه امامتتان را بر عهده داشته باشم میپذیرم، اما اگر خواندن این سوره را ناپسند میدانید شما را ترک میکنم، زیرا نیازی به امامت ندارم. مأمومین او را برترین فرد میان خود میپنداشتند و ناپسند میداشتند که کسی غیر از او امامتشان را بر عهده بگیرد. به هر حال هنگامی که پیامبر نزد آنان آمدند ماجرا را برای ایشان بازگو کردند. حضرت فرمودند ای فلان، چه چیزی تو را از پذیرش سخنان یارانت باز می‌دارد و چه انگیزه‌ای تو را وامی دارد تا این سوره را در هر رکعت بخوانی؟ عرض کرد یا رسول الله من این سوره را دوست دارم. رسول الله فرمودند بیگمان محبت تو به آن تو را وارد بهشت کرد، یعنی عشق به سوره اخلاص تو را بهشتی نمود. قوه قدسیه و نیز تربیت حضرت پیامبر اکرم صحابه را نیز به مناره‌هایی برای هدایت به راه توحید تبدیل کرده بود. در روایتی از صحیح بخاری نیز آمده است که حضرت پیامبر اکرم این سوره را ثلث القرآن نامیدند، یعنی 1/3 قرآن. حضرت مصلح موعود در تفسیر آن نوشتند منظور از 1/3 قرآن بودن این سوره این نیست که حجم آن 1/3 قرآن کریم است، بلکه بدین معناست که مضمون آن اهمیت ویژه‌ای دارد. با مطالعه قرآن کریم و احادیث روشن می شود که در آخر زمان 2 فتنه بزرگ پدیدار خواهند شد، یکی فتنه دجال و دیگری فتنه یعجوج و معجوج. و این 2 فتنه
یکی پس از دیگری با اسلام درگیر خواهند شد. یکی از این فتنه ها عقیده به سه خدا، خدای پدر، خدای پسر و خدای روح القدس را به جای خدای یگانه ترویج می‌دهد. و فتنه دیگر خدا ناباوری است، یعنی از اساس منکر خداست. قرآن کریم عقاید هر دو فتنه را باطل دانسته و عقاید صحیح را بیان فرموده است. قرآن کریم سرشار از توصیف خدای پدر است و پیوسته بر رب بودن او به یگانگیش تأکید می‌ورزد، یعنی توصیف خدای واحد متعال به یگانه بودن او که قرآن همان را تایید می‌کند و با تمام توان وجود خدای روح القدس و خدای پسر را نفی می‌نماید. خدا از این پندار که دو خدای دیگر نیز وجود دارند ابراز بیزاری می‌کند. گویی قرآن الوهیت خدای پدر را اثبات کرده و خدای پسر و خدای روح القدس را باطل دانسته است. از این رو واضح است از آنجا که تایید الوهیت خدای پدر 1/3 از مضامین قرآن کریم را در بر می‌گیرد، سوره اخلاص نیز 1/3 قرآن به شمار می‌رود. در حقیقت رسالت قرآن اثبات توحید و برانداختن عقاید باطل است. پس هنگامی که این سوره با کلمات بسیار جامع و مانع به اختصار مضمونی را بیان می‌کند که به واسطه آن عقاید باطل ابطال می‌گردند، دروغ‌ها رسوا می‌شوند و حقیقت روی جلوه‌گر می‌گردد، این سوره نه تنها 1/3 قرآن بلکه همسنگ تمام قرآن می‌شود. بنابراین اینکه پیامبر این سوره را 1/3 قرآن دانستند مبالغه نیست، بلکه حضرت با توجه به اهمیت مضمون سوره چنین فرمودند. حضرت اقدس مسیح موعود می‌فرمایند یقیناً بدانید که توحید قطعی صرفاً از طریق پیامبر خدا به دست می‌آید. همان گونه که پیامبر ما با ارائه هزاران نشانه آسمانی خدا ناباوران و بددین‌های عرب را به وجود خدا متقاعد ساختند و تا به امروز نیز پیروان راستین و کامل حضرت پیامبر این نشانه‌ها را در برابر خدا ناباوران عنوان می‌کنند، حقیقت هم این است که تا انسان قدرت‌های زنده خدای زنده را مشاهده نکند، شیطان از قلبش بیرون نمی‌رود، توحید حقیقی در دلش جای نمی‌گیرد و نمی‌تواند به طور قطعی به وجود خدا معتقد گردد و این توحید پاک و کامل تنها از طریق حضرت پیامبر حاصل می‌شود. امروزه در این زمانه حتی کسانی که خدا را یگانه می‌دانند ظاهراً می‌گویند ما خدا را یکی و واحد می‌دانیم، از حقیقت توحید روی برگرداندند. فتنه‌های یأجوج و مأجوج و دجال حسابشان جداست. آنها فتنه‌های بیرونی اند، اما در میان مسلمانان نیز درک توحید حقیقی وجود ندارد. در چنین شرایطی بود که غلام پیامبر میبایست در صورت مسیح موعود و مهدی معهود ظهور میکرد و مطابق وعده خدا او آمد و با هر هجمه‌ای که علیه توحید صورت گرفت به مقابله برخاست. بنابراین ما تنها زمان میتوانیم حق بیعت را به درستی ادا کنیم که به توحید حقیقی باور داشته باشیم. هنگامی که ایشان در 23 مارس جماعت خود را بنیان نهادند، اکنون در ماه مارس به سر میبریم و جلسات روز مسیح موعود را به مناسبت 23 مارس برگزار میکنیم، زیرا خدا غلام پیامبر را که طبق وعدهش مبعوث کرده برای اقامه توحید فرستاد. آری، هنگامی که ایشان این جماعت را تأسیس فرمودند، ما با ورود به بیعتشان عهد بستیم که همواره بر توحید استوار خواهیم ماند و حق توحید حقیقی تنها زمانی ادا خواهد شد که هر یک از ما هم در درون خیش، هم در خانواده و هم در جامعه برای اقامه توحید بکوشد. خدا به تمامی مسلمانان نیز توفیق دهد که با پذیرش این فرستاده پروردگار توحید را برپا دارند
و فتنه های یعجوج و معجوج و دجال را که امروزه با شدت تمام یورش میآورند در هم بشکنند. در ارتباط با اسراء پیامبر روایتی چنین بیان شده است: حضرت عبدالله ابن مسعود نقل کردند که رسول الله فرمودند در شبی که به اسراء برده شدم با ابراهیم دیدار کردم. ایشان گفتند ای محمد، از جانب من به امتت سلام برسان و به آنها بگو که بهشت خاکی پاکیزه و آبی گوارا دارد، دشتی پهناور است که نهالهای آن سبحان الله، الحمدلله، لا اله الا الله و الله اکبر است. بنابراین یک مؤمن باید با ژرف نگری در این اذکار و رسیدن به درک کاملی از توحید خدا آنها را بر زبان براند. تنها در این صورت است که رستگاری حاصل می شود و ما خدا را واحد و یگانه می یابیم. در روایت دیگر این حدیث قدسی بیان شده است. حضرت انس بن مالک نقل کردند از رسول الله شنیدم که می فرمودند خداوند فرمود ای فرزند آدم، از آنجا که از من دعا کردی و به من امید بستی تو را با همه کاستی هایت بخشیدم و من باکی ندارم، یعنی حتی اگر هنوز ضعف ها و کاستی هایی در تو باشد، چون مرا میخوانی تو را میبخشم. ای فرزند آدم، اگر گناهانت به بلندای آسمان برسد و آنگاه از من آمرزش بخواهی تو را خواهم بخشید و باکی ندارم. هرچقدر هم که گناه باشد از بخشیدنش باکی ندارم. خدا مالک است و میتواند ببخشد. فرمود ای فرزند آدم، اگر به اندازه زمین خطا به پیشگاه من آوری و با من دیدار کنی در حالی که هیچ کس را شریک من قرار نداده باشی، من نیز به همان اندازه برایت مغفرت می آورم. اگر به اندازه زمین خطا و گناه باشد اما شرک نورزیده باشی، از من بترسی، توحیدم را فریاد بزنی و برای عمل به آن بکوشی، تو را خواهم آمرزید. پس هنگامی که انسان با عجز به درگاه خدا برود، او تمام خطاها و گناهان را می بخشد. اما شرطش این است که شرک نورزیده باشد. ادای حق توحید خدا نیز ضروری است. همان گونه که بیشتر مثال زدم، صرف پذیرش زبانی کافی نیست، بلکه انسان باید عملاً با تک تک افعالش ثابت کند که خدا یگانه است. همچنین درباره جایگاه والای توحید روایتی چنین آمده است. حضرت ابو سعید خدری از رسول الله روایت می کنند که ایشان فرمودند حضرت موسی عرض کرد پروردگارا، به من چیزی بیاموز که با آن هم تو را یاد کنم و هم از تو دعا کنم. خدا فرمود ای موسی، بگو لا اله الا الله. حضرت موسی عرض کرد ای خداوند من، همه بندگانت همین را میگویند، لا اله الا الله را که همه میگویند. خدا باز فرمود بگو لا اله الا الله. حضرت موسی گفت معبودی جز تو نیست. پروردگارا، من ذکری میخواهم که خاص من باشد. خدا فرمود ای موسی، اگر 7 آسمان و ساکنانش بجز من و 7 زمین در یک کفه ترازو گذاشته شوند، یعنی بجز من هرچه در تمام دنیاست در یک کفه و 7 زمین نیز در همان کفه قرار گیرد و لا اله الا الله در کفه دیگر نهاده شود، بیگمان کفه لا اله الا الله بر همه آنها سنگینی خواهد کرد. یعنی اگر تمام موجودات، آبادی ها و نیکی های زمین و آسمان را در یک سو و لا اله الا الله را در سوی دیگر قرار دهیم، کفه لا اله الا الله سنگین تر خواهد بود. حضرت اقدس مسیح موعود در پاسخ به یک اعتراض ضمن تشریح حقیقت لا اله الا الله می‌فرمایند که تعلیم مقدس حضرت پیامبر این است که
لا اله الا الله محمد رسول الله با گفتن آن گناهان دور می شوند. این کاملا راست است و واقعیتی مسلم است که صرفاً خدا را یگانه و بی شریک بداند و ایمان بیاورد که محمد مصطفی را همان قادر یکتا فرستاده است. بیشک اگر پایان عمرش بر این شهادتین باشد نجات خواهد یافت، زیرا آسمان هرگز با خودکشی کسی نجات نمی‌یابد. هرگز نجاتی در کار نیست و چه کسی دیوانه تر از آن است که حتی چنین خیالی در سر بپروراند. اما خدا را یگانه و بی شریک دانستن، او را چنان مهربان تصور کردن که با نهایت رحم برای رهایی از دنیا از گمراهی پیامبر خود را فرستاد که نامش محمد مصطفی است. این چنین اعتقادی است که با یقین به آن تاریکی روح دور می شود، نفسانیت از بین می رود و توحید جای آن را می گیرد. سرانجام روش و خروش عظیم توحید بر تمام دل احاطه می یابد و در همین جهان زندگی بهشتی آغاز می شود. همانطور که می بینید با آمدن نور تاریکی پابرجا نمی ماند. به همین شکل وقتی پرتو نورانی لا اله الا الله بر دل می تابد، احساسات ظلمت نفسانی معدوم می گردند. حقیقت گناه جزی نیست که با آمیزش سرکشی شور و قوقای احساسات نفسانی برپا می شود. احساسات نفسانی شعله‌ور می گردند و هرگاه انسان از آنها پیروی کند گناهکار نامیده می شود. وقتی شخصی بر اساس این جذبات عمل می کند گناهکار می شود و معانی لا اله الا الله که از موارد استعمال لغت عرب به دست می آید این است که لا مطلوب لی ولا محبوب لی ولا معبود لی ولا متاع لی الا الله، یعنی به جز خدا هیچ مطلوب، محبوب، معبود و متاعی ندارم که به دنبال آن بروم. اکنون روشن است که این معانی با حقیقت گناه و منبع اصلی آن کاملا در تضاد است. پس هر کس که این معانی را با خلوص دل در وجودش جای دهد قطعا مفهوم مخالف از دلش بیرون خواهد رفت و هیچ چیز دیگری در درونش باقی نخواهد ماند، زیرا در آن صورت به احکام خداوند عمل خواهد کرد و قائل به توحید او خواهد بود، چرا که ضدین در یک جا جمع نمی شوند. دو چیز مخالف با هم جمع نمی شوند. پس هنگامی که احساسات نفسانی بیرون رفت، این همان حالتی است که با آن پاکیزگی راستین و نیکوکاری حقیقی میگویند. ضرورت ایمان آوردن به فرستاده خدا که مفهوم جزء دوم شهادتین است این است که ایمان به کلام خدا نیز حاصل شود، زیرا کسی که اقرار می کند می خواهم فرمان بردار خدا شوم باید به فرمانهای او نیز ایمان بیاورد. ایمان آوردن به فرمان خدا ممکن نیست مگر آنکه به کسی ایمان بیاوریم که فرمان از طریق او به دنیا آمده است، یعنی کسی که خدا از طریق او برای ما پیام فرستاده است. ایمان آوردن به او نیز ضروری است. پس حقیقت شهادتین این است. حضرت ابو موسی اشعری بیان می کنند که پیامبر اکرم روزی ما را خطاب قرار دادند و فرمودند که از شرک بپرهیزید. شرک از رد پای مورچه نیز باریکتر است، یعنی از پای مورچه نیز باریکتر است. در این گام گوینده به ایشان عرض کرد ای رسول خدا، ما چگونه از آن مسون بمانیم در حالی که رد پای مورچه نیز باریکتر است؟ ایشان فرمودند این دعا را بخوانید: اللهم انا نعوذ بک من ان نشرک بک شیئا نعلمه و نستغفرک لما لا نعلم. ای خداوند، ما به تو پناه می آوریم از اینکه دانسته چیزی را با تو شریک قرار دهیم و برای آنچه نمی‌دانیم نیز حتی آموزش می‌طلبیم. همیشه یاری بجویید. حضرت عبدالرحمن ابن ابزا بیان می‌کنند که پیامبر اکرم چون صبح برمیخواستند این دعا را می‌خواندند: اصبحنا على فطرة الاسلام و على کلمة الاخلاص
وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. ما بر فطرت اسلام و بر کلمه اخلاص و توحید و بر دین پیامبرمان محمد و بر آیین پدرمان ابراهیم که مسلمانی موحد بود و از مشرکان نبود صبح کردیم. صبح که بیدار می شوید این را به یاد آورید. همیشه ابتدا خدا را یاد کنید. حضرت عبدالله ابن مسعود بیان می کنند که چون شام می شد رسول خدا این دعا را می خواندند: امسینا و امس الملک لله والحمد لله لا اله الا الله وحده لا شریک له. و ما تمام جهان برای خداوند شام کردیم و ستایش ها مخصوص خداست. جز خدا هیچ معبودی نیست. او یگانه است و هیچ شریکی ندارد. حضرت عبدالله ابن بریده اسلمی از پدرش روایت می کند که پیامبر صدای شخصی را شنیدند که دعا می کرد و می گفت: ای خدا، من از تو درخواست می کنم به واسطه اینکه گواهی می دهم توی خدا، جز تو هیچ کس لایق عبادت نیست. تو یگانه ای و بی نیاز هستی، کسی که نزاییده و نزاده شده است و هیچ کس همتای او نیست. او میگوید پیامبر با شنیدن این سخن فرمودند: سوگند با آنکه جان من در دست اوست، وی با اسم اعظم از خدا درخواست کرد، همان اسمی که وقتی به وسیله آن دعا شود خدا میپذیرد و هنگامی که به واسطه آن درخواستی شود عطا میفرماید. از حضرت اسماء بنت امیس روایت است که رسول خدا به من فرمودند: آیا کلماتی را به تو بیاموزم که در زمان سختی و مصیبت بخوانی؟ آن کلمات این است: الله الله ربی لا اشرک به شیئا. الله الله پروردگار من است، من هیچ چیز را شریک او قرار نمیدهم. در مشکلات مردم میپرسند چه چیزی بخوانیم؟ پس این نیز یکی از این دعاهاست. در روایتی حضرت ابن عباس بیان می کند که پیامبر در زمان اضطراب و نگرانی اینگونه دعا می فرمودند: لا اله الا الله لا اله الا الله العظیم العظیم الحلیم لا اله الا الله رب السماوات والارض و رب العرش العظیم. جز آن خدا هیچ معبودی نیست که بسیار بزرگ و بسیار بردبار است. هیچ معبودی نیست جز خدا که پروردگار آسمان ها و زمین و پروردگار عرش عظیم است. ایشان با چه ظرافتی بر اقامه توحید تاکید می‌فرمودند. در روایتی از ابو رمسه آمده است که پدرم به رسول خدا عرض کرد: شما آن چیزی را که بر پشتتان است، یعنی مهر نبوت را به من نشان دهید. ایشان فرمود: طبیب خداست، تو صرفاً رفیق هستی که به بیمار تسکین و دلداری میدهی. طبیب واقعی همان است که او را آفریده و هموست که شفا دهنده است. حضرت عباد ابن صامت میگوید رسول خدا فرمودند: هر کس گواهی دهد که جز خدا هیچ معبودی نیست، او یگانه است، شریکی ندارد و محمد بنده فرستاده اوست و اینکه عیسی بنده خدا و پسر کنیز اوست و کلمه اوست که آن را به سوی مریم القا فرمود و روحی از جانب اوست و اینکه بهشت حق است و دوزش حق است، خدا او را از 8 دروازه بهشت و از هر کدام که بخواهد وارد بهشت خواهد گرداند. جناب امیر ابن هانی با همین سند این حدیث را روایت کرده و آن را تصدیق نمودند، اما افزودند که حضرت پیامبر در ادامه فرمودند خدا او را وارد بهشت خواهد کرد هر عملی که داشته باشد. تا اینجا درست است. اما در این روایت دوم به عبارت از 8 دروازه بهشت از هر کدام که بخواهد
اشاره‌ای نشده است. از حضرت ابن عمر روایت است که پیامبر فرمود بنای اسلام بر 5 چیز است: اینکه عبادت خدا انجام شود و معبود بودن هر غیر او انکار گردد، برپایی نماز، پرداخت زکات، حج بیت الله و روزه گرفتن در ماه رمضان. از حضرت یسیره که از بانوان مهاجر بودند روایت است که رسول خدا فرمود بر شما زنان لازم است که تسبیح، تحلیل و تقدیس نمایید و غفلت نورزید مبادا در نتیجه آن توحید را فراموش کنید و با انگشتان بشمارید، زیرا بیشک انگشتان در روز قیامت مورد سوال قرار خواهند گرفت و از آنها خواسته خواهد شد که سخن بگویند، یعنی با شمارش انگشتان نیز ذکر الهی را به جا آورید، تقدیس خدا را بیان کنید، وحدانیت خدا را بر زبان آورید و تسبیح او را بگویید. بدین گونه حضرت پیامبر در هیچ موقعیتی، در هیچ مجلسی و در میان هیچ قشری فرصت جای دادن این امر در دلهای امت را از دست ندادند و همواره به اقامه توحید و بیان عظمت خدا نصیحت فرمودند. در این خصوص حضرت مسلم موعود در جایی می نویسند، بلکه در یکی از خطبه‌های خود بیان فرمودند که پیامبر در این باره چنان شور و شوقی داشتند که مخالفانشان نیز اعتراف می کنند که ایشان در نشست و برخاست و در رفت و آمد در هر لحظه فقط خدا را ندا می دادند. چنان که یک مورخ فرانسوی می نویسد هر چه می خواهید بگویید و هر اتهامی که می خواهید به محمد وارد کنید، اما من مورخ ویژگی در اینشان می بینم که از ابتدای آفرینش جهان تا کنون در هیچ کس دیده نشده است. از زمانی که ایشان ادعای نبوت کردند، از آن زمان تا هنگام مرگ تنها یک واژه بر زبانشان جاری بود و آن واژه الله بود. گویی یک دغدغه و جنون داشتند که خدا را به مردم بشناسند و او را در دنیا آشکار سازند. پس کسانی که این کار حضرت پیامبر را ذکر مداوم نام خدا جنون مینامند، آنان نیز دست کم قائل به این امر هستند که مهمترین، بزرگترین و نخستین کار حضرت پیامبر شناساندن خدا و وحدانیت خدا بود. گیرم که این جنون باشد، اما به خاطر همین ویژگی است که آیندگان دارنده این جنون را انسان کامل پنداشتند و اگر کامل نپنداشتند دست کم به این اندازه یقین پیدا کردند که چنین شخصی نمیتواند انسان بدی باشد. کسی که شب و روز خدا می کرده و پیوسته در دغدغه شناساندن او وحدانیت و صفاتش بوده است، به هر حال با دیدن این حالت پیامبر معلوم می شود که هدف از آمدن ایشان و تمام پیامبران به دنیا همین است که شرک را نابود کنند و خدا را بشناسانند و وحدانیت او را در جهان گسترش دهند. حضرت مسلم موعود در جایی این را نیز نوشتند که باید به خاطر داشت مقام پیامبر هر چقدر هم که والا باشد و ما هر چقدر هم که به ایشان محبت داشته باشیم، مقام خدا به هر حال از مقام ایشان بسیار بالاتر است. خدا ازلی و ابدی است و محمد رسول الله یکی از فیوزات بسیار بزرگ او هستند و این دشمنی با ذات ایشان خواهد بود که ما به ایشان مقامی بدهیم که با دادن آن مقام خدا سلب شود، زیرا پیامبر خود نیز هرگز نمیپسندیدند، چنان که پیشتر در احادیث بیان کردم که به ایشان مقامی فراتر از خداوند داده شود. هر عمل ایشان دلیل کافی بر این امر است که توفیق هر کار بزرگی که به ایشان داده شد، کارهایی که به قدرت‌های بسیار عظیم بود که در توان هیچ انسانی نبود و تنها با قدرت خدا امکان پذیر میگشت، کارهایی که حتی قوی ترین انسان نیز نمیتواند انجام دهد، اما هنگامی که در حالت جان دادن بودند
و در آن زمان رنج و درد بسیار شدیدی وجود داشت. حضرت عایشه می‌فرمایند من پیش از این گمان می‌کردم کسی که سختی جان دادنش بیشتر باشد و در زمان مرگ بیقرار باشد آدم خوبی نیست. اما وقتی پیامبر را دیدم مجبور شدم نظر خود را تغییر دهم. در آن زمان درد و رنج بی‌نهایت نیز ایشان همچنان مراقب مقام خدا بودند، زیرا می‌دانستند پیروانشان به ایشان عشق می‌ورزند و ممکن است درباره مقامشان غلو و مبالغه کنند. به همین دلیل در آن زمان رنج و سختی بارها این کلمات از زبان ایشان خارج می‌شد که خدا بر یهود و نصارا لعنت کند که آنان گورهای پیامبران خیش را مسجد قرار دادند. ایشان بارها و بارها همین را می‌فرمودند، گویی آخرین درس و وصیتی که به امت می‌دادند همین بود که به من مقامی مشرکانه ندهید و اگر چنین کنید گمان نبرید که من خوشنود خواهم شد، بلکه روح من بر انجام دهندگان این چنین کاری لعنت خواهد فرستاد. پس حتی پیامبر نیز منسوب کردن مقامی به ایشان که موجب تنقیص مرتبه خدا شود هرگز باعث خوشنودیشان نیست، بلکه لعنت ایشان را در پی خواهد داشت و لعنت در زمان مرگ بسیار خطرناک است. حتی کسانی که پیرو مذهب راستین نیستند، مثلا هندوها، آنان نیز از نفرین هنگام مرگ بسیار میترسند. وقتی پدر مادر فوت میکنند مردم از نفرینهای آنان میترسند. حال وقتی رسول خدا که سرور تمام پیامبران است در زمان مرگ چنین نفرینی کند، این امر چقدر باید اهمیت داشته باشد و چه لعنت بزرگی است. ما باید از این عمل بپرهیزیم. البته همانطور که پیشتر نیز گفتم بر مزار ایشان چنین نمی شود، اما بر مزار پیران و فقیران همین کار را انجام می دهند، در حالی که در دعای حضرت بر چنین کاری لعنت فرستاده شده است. پس ما که پیروان غلام صادق ایشان هستیم باید به این امر توجه داشته باشیم که با درک حقیقت توحید و احساس دردی که حضرت پیامبر بر اقامه توحید داشتند تمام تلاش خود را به کار گیریم تا موحدین حقیقی گردیم. خدا این توفیق را به ما عطا فرماید. شرایط جنگ نیز روز به روز بدتر می شود. آمریکا و اسرائیل در تلاشند انحصار طلبی و سلطه خود را در تمام دنیا و به ویژه در جهان اسلام برقرار سازند. همانطور که رئیس جمهور اسرائیل در آغاز جنگ فلسطین و نخستین حملات گفت که اکنون نقشه این منطقه و بلکه کشورهای عربی تغییر خواهد کرد، پس اینها تلاش‌هایی برای تغییر نقشه است و دنیای اسلام باید بفهمد که اینها به کدام سمت می‌روند و اتحاد میان مسلمانان بسیار ضروری است. شنیده شده است پاکستان در تلاش است میان ایران و این کشورها با آمریکا صلح برقرار کند. به هر حال چون در این میان به کشورهای عربی نیز آسیب میرسد، پاکستان از این لحاظ تلاش میکند. با این وجود در برخی از محافل ایران بدگمانی هایی به وجود آمده که این تلاش ها اشتباه است و حتی در میان افراد تحصیل کرده و تحلیلگران ایرانی تا این حد اتهام زدند که پاکستان در امتداد مرز خود با ایران به سربازان آمریکایی یا کسانی که علیه ایران می جنگند آموزش و کمک می دهد. به هر حال این سخن کاملا نادرست است و پاکستان آن را تکذیب کرده است. دشمن می خواهد با سوء استفاده از این شرایط ناآرامی ایجاد کند تا کشورهای اسلامی هرگز نتوانند یاری رسان یکدیگر باشند. از این رو به دعاهای بسیاری نیاز است. خداوند متعال به همه ما توفیق دهد که در این خصوص نیز دعا کنیم و به کشورهای اسلامی نیز توفیق دهد تا در رشته وحدت کشیده شوند. الحمد لله نحمده
ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر